چادر سفیدش روی زمین افتاد. سمهای سیاهش روی سنگ فرشای کوچه برق می‌زدن. وقتی درو بستم یه نفس راحت کشیدم. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. سلام به گروه ایرانجن. زندگی من همیشه یه روال ساده و مشخص داشت. صبح زود از خواب پا می شدم، لباس کارامو می پوشیدم و یه لقمه نون و پنیر می خوردم و می زدم بیرون. مثل همیشه می رفتم سر کار، سرمو می انداختم پایین، روزمو با همون کارهای تکراری می گذروندم و بعد از ظهر خسته و کوفته بر می گشتم خونه. نه اهل ماجراجویی بودم نه دنبال دردسر. آدمی بودم که کار خودمو می کردم و کاری به کسی نداشتم. همیشه از شلوغی بدم می اومد و دوری می کردم ازش. دوست داشتم یه گوشه خلوت بشینم و یه قهوه بخورم و تلویزیون ببینم. اما اون روز وقتی رسید از سر کار برگشتم. هنوز هوا روشن بود. خورشید داشت کم کم پایین میرفت و نور نارنجی رنگی روی دیوارهای کوچمون افتاده بود. همه چی مثل همیشه بود. همون خونه‌ها، همون سکوت، همون بوی غذاهایی که از پنجره ها بیرون میزد. اما درست جلوی در خونم یه چیزی بود که هیچ وقت ندیده بودم. یه کتاب، نه یه کتاب معمولی، نه چیزی که کسی بی هوا بندازه زمین. یه کتاب کهنه با یک جلد خیلی قدیمی افتاده بود دقیقاً همون جایی که پامو گذاشته بودم تا در رو باز کنم. اولش فکر کردم شاید یکی انداخته، شاید یه بچه مدرسه‌ای بوده و از کیفش افتاده. خم شدم، کتابو برداشتم. یه دفترچه بود، اما نه از این دفترچه‌هایی که عادی باشن. رنگ کاغذاش زرد شده بود، انگار سالها خاک خورده باشه. جلدش چرمی بود ولی پوسیده، مثل یه چیزی قدیمی که فراموش شده بود. یه لحظه دودل شدم که بذارم همینجا باشه، ولی این کتاب اینجا چیکار میکنه؟ سرمو بلند کردم و نگاهی به دور و برم انداختم. کوچه خلوت بود. صدای دوردستی از یه رادیو از توی یکی از خونه ها میومد، ولی غیر از اون هیچی نبود. هیچ کس نبود که بگم این کتاب مال اونه. نگاه کردم به نوشته های داخلش، ورق زدم. یه خط عجیب و غریب به یه زبونی که اصلا نمیشناختم. فارسی نبود، انگلیسی هم نبود، حتی عربی هم نبود، ولی یه جور حس عجیبی به این کتاب داشتم. شاید قرآن باشه. حس گناه اومد سراغم. نکنه این کتاب مقدسه؟ نکنه یه کتابی باشه که نباید همین جوری ولش کرد؟ با خودم گفتم نه، نباید روی زمین بمونه. پس کتابو زیر بغلم زدم و کلیدو در آوردم و درو باز کردم و رفتم تو. همین که در پشت سرم بسته شد یه حس عجیبی اومد سراغم. یه جوری بود انگار که یه چیزی با من وارد خونه شده، ولی سری اون حسو از خودم دور کردم. مزخرف نگو، خسته ای، زیادی داری توهم میزنی. کتابو گذاشتم روی میز، کفشامو در آوردم و نشستم روی مبل. یه لیوان آب خوردم، ولی هنوز حس کنجکاوی توی مغزم میچرخید. یه بار دیگه رفتم سمت میز، کتابو برداشتم، ورق زدم. چشمم افتاد به یه صفحه بزرگ که نوشته شده بود برگردون. اخم کردم. یعنی چی؟ این چیه نوشته؟ دوباره نگاه کردم. همون بود، یه جمله بزرگ و واضح: برگردون. کتابو بستم و یه لحظه با خودم شک کردم. نکنه چشمام درست نمیبینه، نکنه فقط خیالاتی شدم. دوباره بازش کردم، ولی همون نوشته، همون کلمه، همون جمله بود. یه حس عجیب توی بدنم جاری شد. حس کردم هوا یه ذره گرم شده. عرق کردم. شاید به خاطر این بود که فقط ذهنم بهم تلقین میکرد، ولی قلبم هر لحظه محکمتر میزد. با خودم گفتم این دیگه چیه؟ این کتاب اصلا مال کیه؟ چرا همچین چیزی نوشته؟ با دقت بیشتر نگاه کردم. یه چیز جدید اضافه شده بود. نوشته قرمز. مثل این بود که یکی با جوهر قرمز یا حتی خون نوشته شده باشه. یه تار موی بلند طلایی لای صفحه بود. یه لحظه دستم عقب کشیدم، انگار که اون مو یه چیز سمی باشه. با خودم گفتم این دیگه چه کوفتیه؟ کتابو سری بستم، ولی کنجکاوی ولم نمی کرد. دوباره بازش کردم. یه صفحه جلوتر دیدم نوشته شده تار موی منو از این کتاب دور کن، دور کن، دور کن. دیگه داشتم حس می‌کردم دارم دیوونه میشم. یه لحظه نمیدونستم چی کار کنم. کتابو پرت کنم بیرون، بسوزونمش، بذارمش سر جاش.
همه این فکرها فقط یه لحظه توی سرم اومد. با خودم گفتم شاید مسخره بازیه، شاید یکی از این شوخی‌های اینترنتیه، شاید یه نفر همچین کتابی رو درست کرده که منو بترسونه. کتابو محکم کوبیدم روی میز. بلند گفتم مسخره بازیه. سعی کردم خودم رو قانع کنم که همش یه تصادف بوده، چیز الکی، خیالاتی، خستگی زیاد. بلند شدم، دستم رو روی صورتم کشیدم. با خودم گفتم یه چیزی بخور، برو بخواب، فردا صبح بلنشی همه این چیزا برات یه جوک خنده‌دار میشه. با همین فکر رفتم که دوش بگیرم. بعدش لباس راحتی پوشیدم و یه لیوان شیر خوردم و چراغ رو خاموش کردم. رفتم تو اتاق خواب، پرده ها رو کشیدم و دراز کشیدم. اما وقتی توی تخت دراز کشیدم نمیدونم چرا حس کردم اون کتاب هنوز بازه. یه حس داشتم انگار یکی بازش کرده. یه چیزی توی اتاق بود که ندیدمش ولی حسش میکردم. چشامو محکم بستم. فردا صبح بیدار میشی، میبینی که هیچ اتفاقی نیفتاده. چشمامو باز کردم. یه لحظه گیج بودم. نمیدونستم چند ساعت گذشته، اما هوا دیگه تاریک شده بود. نور کمرنگی از پشت پرده ها می اومد، ولی توی اتاق خواب همه چی غرق تاریکی بود. احساس داشتم انگار یه چیزی روی سینم فشار میاره. بدنم کوفته بود، مثل وقتی که از یه خواب سنگین و کلافه کننده داری بیدار میشی. با یه نفس عمیق از تخت بیرون اومدم. هنوز اون حس رو داشتم که توی وجودم بود، یه جور اضطراب نامفهوم. فقط خستگیه، همین، فقط خستگی. از اتاق زدم بیرون و رفتم سمت دستشویی. آبو باز کردم و یه مشت آب سرد زدم به صورتم. وقتی دستامو بالا آوردم با آینه نگاه کردم. یه لحظه یه چیزی توی دلم فرو ریخت. گودی سیاه زیر چشمم انگار عمیق‌تر شده بود، مثل آدمایی که انگار چند شب خواب درست و حسابی نداره. نگاهمو از آینه گرفتم. بعد وضو گرفتم و خودمو هل دادم سمت نماز. ولی همون لحظه که از راه رو رد شدم یه چیزی چشممو گرفت، منو سر جام میخکوب کرد. درو باز گذاشته بودم. نه، من همیشه درو قفل میکردم، ولی حالا درب ورودی ساختمون یه ذره باز بود و یه نفر جلوی در واسطاده بود. یه زن با چادر سفید. نفسم توی سینم حبس شد. یه لحظه فکر کردم خوابم یا هنوز دارم خواب میبینم، ولی نه، داشتم با چشمای خودم میدیدم. زن هیچ حرکتی نمیکرد، فقط روبرون واسطاده بود پشت نور کوچه. سایش افتاده بود توی حال، ولی حالا هیچ جزئیاتی از چهرش معلوم نبود. یکم رفتم سمتش و گفتم خانم، با صدای آروم، ولی به نظر میرسید جواب نمیخواد بده. گفتم شما اینجا چیکار میکنین؟ دنبال کسی میگردین؟ هنوزم هیچ واکنشی نشون نداد، حتی یه تکون کوچیکم نخورد. یه حس عجیبی توی بدنم دوباره جریان پیدا کرد. نور کوچه کم کم داشت خاموش و روشن میشد. چادر سفیدش یه درخشش ضعیف داشت. گفتم نکنه یکی از همسایه هاست، نکنه یه زن بیپناهی که جا و مکان نداره. ولی یه چیز دیگه ای بود. هیچ صدایی از نفس کشیدنش نبود، حتی یک حرکت کوچیک. بیشتر جلو رفتم، تقریبا 2 قدم شد. واسطادم، ولی هنوز هیچ چیزی از صورتشو نمیدیدم. گفتم خانم، اگه مشکلی دارین بگین، اینجا چی کار میکنین؟ هیچ جوابی نیومد. دستام میلرزید. حس کردم باید درو ببندم. شاید این یه دزده، شاید یه مشکلی داره، ولی چرا حرف نمیزنه؟ چرا تکون نمیخوره؟ توی ذهنم یه عالمه فکر میچرخید. اگه پلیس خبر میکردم همسایه‌ها میفهمیدن و 1000 جور حرف در میآوردن. یه فکری به ذهنم اومد. گفتم شاید خجالت میکشه بیاد تو. اون لحظه این فکر به نظرم منطقی بود. شاید یه زن بیپناه بود که جا نداشت و حالا سرگردون مونده بود. پس یه قدم رفتم عقب، دستمو بردم سمت در و آروم بستمش و قفل کردم. با خودم گفتم اگه قصد بدی داشت میومد تو، شاید فقط دنبال یه جای گرم بوده. رفتم سر نماز، اما دلم یه جوری بود. بعد از نماز یه لیوان آب خوردم و روی مبل نشستم. هنوز فکرم درگیر بود. اون زن چرا هیچی نمیگفت؟ چرا تکون نمیخورد؟ یه لحظه سرمو برگردوندم سمت در. یه حسی بهم میگفت هنوزم اون بیرونه، واسطاده. سعی کردم فکرمو منحرف کنم. تلویزیون رو روشن کردم. یه برنامه تکراری داشت پخش میشد، اما ذهنم یه جای دیگه بود. بعد از یه مدت احساس کردم که خوابم گرفته. رفتم چراغا رو خاموش کنم و بخوابم. رفتم توی تخت، پتو رو تا نیمه روی خودم کشیدم و چشامو بستم، اما خوابم نمی برد. چشام باز بود،
سقف اتاق رو نگاه میکردم. یه حسی بهم میگفت امشب یه اتفاق بد قراره بیفته. یه حسی که باعث شد نفس کشیدنم کندتر بشه. یه حسی که باعث شد گوشام تیز بشه. انگار که منتظر شنیدن یه صدا بودم. همینطور که دراز کشیده بودم احساس کردم یه چیزی تغییر کرده. یه حرکت، یه سایه که انگار از گوشه تاریک اتاق نزدیکتر میشد. چشامو باز کردم. اون زن جلوی در توی اتاق من بود. پتو رو محکم‌تر گرفتم. گفتم چطور اومده تو؟ در که قفل بود. زن خم شد. نفسش روی صورتم حس میکردم. چادر سفیدش روی شونه هاش افتاده بود. بعد یه دفعه چادرشو کنار زد. نور ضعیفی از پنجره ها می اومد و صورتش آشکار شد. موهای طلایی بلند، ژولیده و نامرتب، لباسش پاره پاره، چشماش قرمز و درخشان، نیمه از صورتش زغال شده بود و سوخته بود. پوستش ترک خورده بود، انگار که از آتیش بیرون کشیده شده باشه. قبل از اینکه جیغ بزنم زن با یه حرکت آروم روی سینم پرید و گیلومو محکم فشار داد. بهت گفتم کتاب رو برگردون سر جاش. نفسم به شمار افتاده بود. بعد گفت بهت گفتم تار موی منو از کتاب دور کنی. داشتم خفه می شدم. دستام نمیدونم هیچی از بدنمو نمیتونستم تکون بدم. انگار تازه از قبل بیرون اومده بودم. دست و پام بی حس بود. پلکام داشت بسته میشد. داشتم میمردم. حس میکردم دارم خفه میشم. هوا نبود. یه وزن سنگین روی سینم فشار می آورد. دستاش سرد و سخونی دور گلوم حلقه شده بودن و فشار می آوردن. انگار که یه تناب یخ دور گردنم گره خورده بود. چشام پر از اشک شده بود. زور می زدم که دستاشو پس بزنم، ولی انگار هیچ توانی توی بدنم نمونده بود. دستام بی‌حس شده بودن. سرم داشت گیج می رفت. اون زن، اون موجود داشت با چشمای قرمز و درخشان مستقیم توی چشام زل می زد. لباش تکون نخورد، ولی صداش توی اتاق می پیچید. گفت تو گوش نکردی. فشار رو بیشتر کرد. دوباره همون حرفشو تکرار کرد. گفتم تار موی منو از کتاب دور کن. دیگه داشتم میرفتم. پلکام سنگین شدن. دستام سر خوردن پایین. همه چی داشت تیره میشد. گفت اصلا چرا کتاب رو برداشتیم؟ یه لحظه قبل از اینکه همه چی خاموش بشه ذهنم یه تکون خورد. گفتم نه، نباید تسلیم بشم. با آخرین ذره انرژی که توی بدنم بود یه تکون محکم بهش دادم. دستاش از گلوم کنده شد. یهو هوا توی شش‌هام هجوم آورد، ولی گلوم وحشتناک میسوخت. به زور خودمو کشیدم عقب. زانو زدم روی تخت. سرفه کردم. دستمو روی گلوم گذاشتم. هنوز حس می‌کردم رد انگشتاش روی گلوم مونده. اون زن چند قدم عقب رفت. نفس می‌زدم. چشماش هنوز همونطور سرخ و درخشان بود، ولی یه چیزی توی حالت صورتش عوض شد. اون خشم آتشین یه لحظه سرد شد. نه که از بین بره، فقط یه جور کمتر شد. یه سکوت کوتاه بینمون افتاد. بعد نمیدونم چی شد. شاید ترس بود، شاید یه چیز دیگه توی وجودم. ازش پرسیدم اصلا این موضوع که برای تو انقدر مهمه چرا خودت کتاب رو بر نمیداری؟ چرا تار موت رو از کتاب دور نمی کنی؟ یه چیزی توی اتاق شکست. نه یه چیز واقعی، یه حس. یه لحظه همه چی بی حرکت شد. بعد آروم آروم یه لبخند کج روی صورتش شکل گرفت، ولی اون لبخند هیچ نشونه ای از شادی نداشت. یه جور نیشخند تلخ و وحشتناک بود. چشماش که حالا به نظر میرسید توشون زغالها سرخ شدن و در حال سوختنن به هم خیره شد و با یه صدای آروم گفت من توانایی نزدیک شدن به اون کتاب رو ندارم احمق. صداش توی گوشم پیچید، انگار که از یه جای خیلی دور از ته چاه تاریک از یه دنیای دیگه می اومد. یه قدم عقب رفت. یه لحظه چادر سفیدش دوباره روی سرش افتاد. صورتش توی سایه فرو رفت. بعدم با همون صدای آرومش گفت فردا اول وقت کتاب رو برمیگردونی سر جاش. تار موی منو از اون کتاب دور میکنی. دیگه بهش دست نمیزنی. اگه گوش نکنی. صداش قطع شد، ولی نیازی نبود بقیه‌شو بگی. من فهمیدم که گوش نکردن یعنی چی. چیزی نگفتم، حتی سر تکون ندادم. فقط همونطور خشکم زده بود. زن چرخید و راه افتاد به سمت در. باورم نمیشد، ولی باید میرفت. باید تموم میشد. نگاهش کردم که چطور قدم برمی داشت. آروم و بی صدا توی تاریکی ورودی در واسطاد. در قفل بود. این لحظه فکر کردم شاید میخواد از در رد بشه، اما قبل از اینکه بتونم به زبون بیارمش زن
از در رد شد. نه که بازش کنه، نه که بگرده دنبال کلید، نه که منتظر بمونه. رد شد از بین چوب، انگار که در اصلاً وجود نداشت. تمام بدنم شوکه شد. رفتم جلو به سمت در، دست لرزونم و دراز کردم و دستگیره را گرفتم. قفل بود. حس کردم یه چیزی از پشت در هنوز داره به هم نگاه میکنه. دیده نمیشد ولی وجود داشت. حالا دیگه اون زن توی کوچه بود، توی سایه های شب. فقط یه لحظه دیدم که چادر سفیدش حرکت کرد. چادرش یه لحظه کنار رفت. پاهاشو دیدم. پا نبود، دوتا سم بود. سمهای دراز و سیاه که روی زمین کشیده می شدن. دهنم خوش شد. زن یا اون چیز توی سایه کوچه محو شد. همه بدنم بی‌حس شده بود. حتی نفسم هم دیگه بالا نمی اومد. ولی انگار یه چیزی هنوز توی اتاقم مونده بود. یه حس، یه نگاه. باید بخوابم. اما اون شب تا صبح حتی یه لحظم نتونستم چشم روی هم بذارم. نور کمرنگ صبح از لای پرده ها ریخته بود توی اتاق، اما هنوز حس می کردم توی یه دنیای تاریک گیر افتادم. پتو رو روی خودم کشیدم. انگار پتو نمیخواست از روم بره اونور. شایدم خودم نمیخواستم. انگار که پتو میخواست از من در مقابل اون محافظت کنه. ولی ذهنم پر از تصویرهای وحشتناک بود. اون زن، چشمای قرمز، صدای آرومش و از همه بدتر پاهاش. تا همون لحظه، تا یه جایی ته ذهنم هنوز سعی داشت قانع بشه که شاید همه چی کابوس بوده. شاید فقط خواب بد دیدم. ولی این واقعی بود. دستم ناخودآگاه رفت سمت گلوم. هنوزم حس می کردم جای انگشتاش روی گلوم مونده. نفسم آهسته بیرون دادم و خودم از تخت کشیدم بیرون. پاهام هنوز سوس بود، ولی من باید یه کاریو می کردم. باید کتابو برمیگردوندم سر جاش. رفتم سمت هال. خونه ساکت بود، اما اون سکوت و حس آرامشو نمیداد. یه چیزی توی هوا بود، مثل یه سایه اون پیرزن. پاهای سمیش در کمین من بود. چشام افتاد به تلویزیون. کتاب هنوز همونجا بود. توی دلم آشوب شد. نزدیک شدم، اما دستم برای برداشتنش جلو نرفت. اون لحظه نمیدونم چرا یه فکری توی ذهنم افتاد. اگه دست بزنم، اگه بازش کنم، نکنه دوباره یه اتفاقی بیفته. اما چاره ای نداشتم. نفس عمیقی کشیدم و دستم رو بردم جلو. جلد کتابو گرفتم. لمسش کردم. عجیب بود. انگار که بعد از یه شب یه چیزی توی این کتاب تغییر کرده. جنس کاغذش شاید تغییر کرده بود. یه جور سردی که مستقیم از نوک انگشتام وارد بدنم میشد. به خودم گفتم تمومش کن همین حالا. یه پلاستیک آوردم و کتابو گذاشتم توش. نمیخواستم حتی مستقیما لمسش کنم. پلاستیکو محکم گرفتم و راه افتادم بیرون. هوا هنوز سرد بود. آسمون نیمه ابری بود. انگار که خود طبیعتم حس میکرد که اتفاقی برام افتاده. کوچه تقریبا خلوت بود. فقط یه پیرمرد داشت اون طرف خیابون جارو میکرد. سری راه افتادم. میدونستم کجا باید برم. همون جایی که کتابو پیدا کرده بودم. از پیچ کوچه رد شدم و به یه نقطه‌ای که دیروز اون دفتر لعنتی رو پیدا کردم رسیدم. زمین همونطوری که انتظار داشتم خالی بود. هیچ اثری از کتاب دیگه‌ای نبود. آروم خم شدم و پلاستیکو گذاشتم همونجا. اما هنوز حس می‌کردم یه چیزی کمه. تار مو رو جدا می‌کردم. اون زن یا اون موجود گفته بود که این کار انجام بدم. یه لحظه شک کردم، ولی نباید اشتباه می‌کردم. به سختی کتابو از توی پلاستیک در آوردم و همونجا روی زمین گذاشتم. پلاستیکو کنار زدم و آروم و با دقت صفحه هایی که دیشب دیده بودم و باز کردم. تار مو هنوز همونجا بود. موی بلند طلایی. انگار یه چیزی زنده بود. انگار که هنوز یه رد خفیف از نفس اون زن توی تار مو پیچیده بود و مونده بود. دستمو دراز کردم که بگیرمش، اما همین که انگشتام باهاش تماس پیدا کرد یه صدایی اومد. سری دستم عقب کشیدم. دور و برم رو نگاه کردم. هیچکی نبود. فقط صدای باد بین درختها بود. یه لحظه حس کردم که اون زن یا اون موجود داره از یه جا بهم نگاه میکنه. دوباره نگاهمو بردم سمت کتاب. تار مو همونجا بود، بی حرکت. شاید اون صدا فقط توهم بوده. دوباره دستمو جلو بردم. این بار محکمتر گرفتمش و کشیدمش بیرون. یه لحظه حس کردم یه موج سرد از انگشتام تا مغزم رد شد. یه لرزه ناگهانی توی بدنم پیچید، اما تموم شد. مو رو پرت کردم روی زمین. بعد سری کتابو بستم و دوباره گذاشتمش توی پلاستیک و گذاشتمش همون جایی که پیداش کرده بودم. چند ثانیه همونجا ایستادم. منتظر یه چیزی بودم، یه صدا، یه علامت، یه چیزی که بهم بگه کارت درست بوده، اما هیچی نشد.
یه نفس عمیق کشیدم و سری برگشتم سمت خونه. دیگه اون حس رو نداشتم. دیگه اون حس عجیب توی خونم نبود. سری در رو قفل کردم، تکیه دادم بهش و چند لحظه همونجا واسطادم. یه چیزی تغییر کرده بود. خونه آرومتر به نظر می رسید. اون حس دیگه از بین رفته بود. اون نگاه نامرئی و اون رد انگشتا روی پوست گردنم از بین رفته بود. رفتم سمت آشپزخونه. یه لیوان آب خوردم. نفس عمیق کشیدم و گفتم تموم شد. نشستم روی مبل، دستم روی صورتم کشیدم و آره تموم شده. و برای اولین بار بعد از اون شب وحشتناک یه لبخند محو روی لبم نشست. چند روز گذشت. روزا مثل قبل شدن. همون کارا، همون روال تکراری، همون زندگی. انگار که هیچ وقت اون شب وحشتناک اتفاق نیفتاده بود. دیگه خبری از کابوس نبود. شبا راحت میخوابیدم و وقتی صبح چشم باز میکردم اون حس رو دیگه نداشتم. ولی یه سوال توی ذهنم ایجاد شد. اگه کسی دیگه ای اون کتاب رو پیدا کنه چی؟ هر بار که از کوچه رد می شدم یه لحظه مکث می کردم و به اون نقطه‌ای که کتابو گذاشته بودم نگاه می کردم. دیگه اونجا نبود. شاید کسی برش داشته بود. شاید باد برده. شایدم نمیدونم. ولی شاید بهتر بود که دیگه راجبش با خودم سوال نکنم و هیچی راجبش ندونم. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. کتابی یافت در دستش، قدیمی و پر از راز، چشمانش در حیرت، نگاهی به آن شیدا و باز. موجودی ترسناک آمد با تهدید و فریاد، نفسهاش داغ و سوخته در دلش نماند. خدا یار و نگهدارتون.